برای شروع ابتدا بعد از اینکه برنامه رو نصب کردیم روی آیکون برنامه کلیک می‌کنیم. اول در مورد نرم افزار یک توضیحاتی بدم براتون که چه کاربردی داره، توی چه زمینه‌هایی بهمون کمک می‌کنه. کلو به ما این امکان رو میده که در فضای سه‌بعدی به ساخت و تولید محصولات و مدل‌های دلخواهتون بپردازید. در واقع در کوتاه‌ترین زمان ممکن میتونید به مدل هاتون جون ببخشید. روند کار با کلوتریدی خیلی ساده است. اصلا نیازی به پیش زمینه نداره و حتما لزومی نداره در زمینه خیاطی و یا الگو تخصص داشته باشید، ولی خب دونستنشون قطعا به نفعتونه. شما در این نرم افزارها با امکاناتی که در اختیارتون دارید مثل چرخ خیاطی، انواع مدل‌های دوخت و دوز، زیپ و دکمه و سوزن‌ها و خیلی چیزهای دیگه و حتی با در اختیار داشتن انواع مدل‌های پارچه از چرم، کتون گرفته و پلی استر میتونید به راحتی به تولید ایده ها و طرح‌هاتون بپردازید. گلوتریدی یک نرم افزار فیزیکاله، یعنی نسبت به طرح شما جاذبه زمین، وزن پارچه و مانکن شروع میکنن به شبیه سازی که عوامل فیزیکی از قبیل باد هم میتونه در این محاسبات تاثیر بذاره. این نرم افزار با نرم افزارهای سه‌بعدی دیگه مثل 3ds Max، مایا ارتباط خوبی برقرار میکنه و خیلی راحت میتونید بین نرم افزارها فایل هاتون رو جابجا بکنید و ادیت بکنید. شما در این نرم افزارها با امکاناتی که در اختیارتون هست مثل چرخ خیاطی، انواع مدل های دوخت و دوز، اتو، زیپ، سوزن، دکمه و خیلی چیزهای دیگه و حتی با در اختیار داشتن انواع مدل های پارچه از چرم، کتون گرفته تا پلی استر میتونید به راحتی ایده هاتون رو، طرح‌هاتون رو تولید بکنید. کلوتریدی یک نرم افزار فیزیکاله، یعنی نسبت به طرح شما جاذبه زمین، وزن پارچه و مانکن شروع به شبیه سازی میکنن که عوامل فیزیکی مثل باد هم میتونه در این محاسبات تاثیر بذاره. این نرم افزار با نرم افزارهای سه‌بعدی دیگه مثل 3ds Max، مایا ارتباط خوبی برقرار میکنه و خیلی راحت میتونید بین نرم افزارها فایل هاتون رو جابجا کنید و ادیت کنید. علاوه بر زمینه مد و فشن، توی زمینه‌های دیگه‌ای هم مثل معماری، گیم، انیمیشن میشه ازش استفاده کرد. مثلا در زمینه معماری با این نرم افزار میتونید مبلمان طراحی کنید. از مهمترین بخش‌های شروع یک آموزش اینه که با محیط کاری یک نرم افزار آشنا بشید. درسته که بعداً به مرور این محیط براتون جا میافته، ولی خب اگر که از ابتدای کار این محیط براتون به درستی جا نیافته ممکنه ازش زده بشید و مسلما نمیتونید باش ارتباط خوبی برقرار کنید. یه توضیح مختصری راجع به محیط کارمون میدم و اطلاعاتی راجع به اینترفیس نرم افزار رو در اختیارتون قرار میدم. مثل تمامی نرم افزارها ما این بالا یک منوی اصلی داریم از فایل و ادیت گرفته تا ستینگ و هلپ که به صورت زیرنمایشی هستن که یک سری ابزارها رو ما میتونیم از این قسمت ها بهشون دسترسی داشته باشیم. ولی ابزارها در محیط کاریمون هم وجود دارن. یک سریاشون کنار فضای سه بعدی و یک سریاشون کنار فضای دو بعدی و در گوشه فضای سه‌بعدی و دو بعدی هم ابزارهایی وجود دارند. از منوی اصلی بیشتر برای دیدن هاتکی ها میتونیم ازشون استفاده کنیم. مثلا در قسمت سوینگ ابزاری که برای دوخت و دوز استفاده میشه به نام سگمنت سوی هاتکیش هست کلید N، یعنی شما با فشردن کلید N توی صفحه کلید کیبوردتون میتونید خیلی راحت این ابزار رو فعال کنید. این نرم افزار از دو تا قسمت اصلی تشکیل شده. یک قسمتش 2D پترن ویندو و یک قسمتش هم برای نمایش 3D مون هستش. در قسمت 2D پترن ویندو میز کار در اختیار شما هستش. میز کاری که میتونید در داخلش پارچه هاتون رو قرار بدید، برش بزنید، میتونید دوخت و دوزتون رو روش انجام بدید و به کمک ابزارهایی که در کنار فضا قرار داره میتونید الگوتون رو رسم کنید و تغییراتی که میخواین رو توش ایجاد کنید. حالا اگه ما بخوایم طرح‌هایی که اینجا زدیم و الگوهایی که رسم کردیم رو و دوخت و دوزهایی که ایجاد کردیم توی حالت سه‌بعدی روی تن مانکن ببینیم، میتونیم از پنجره سمت چپ و ابزارهای متعلق به این پنجره استفاده کنیم.
پس اینجا ما محیط سه‌بعدیمون رو داریم و ابزارهایی که توی این محیط سه‌بعدی میتونیم ازشون استفاده کنیم برای بهتر دیده شدن لباسمون. توی قسمت پایین سمت راست ما میتونیم نمایش این دو حالت پنجره رو کنترل کنیم که الان به صورت دوتایی هستش، یعنی شما هم میز کار رو دارید و هم فضای سه‌بعدی رو. اگه من بیام روی قسمت 3D کلیک کنم، در این صورت فضای 3D من بزرگتر میشه و میتونم کنترل بیشتری روی قسمت 3D داشته باشم و اگه فقط میز کارم رو بخوام داشته باشم و الگوهام رو بخوام ببینم، میام روی قسمت 2D کلیک میکنم. در این صورت هم میز کارم بزرگ میشه و به راحتی میتونم روی الگوهام تسلط داشته باشم. و اگر که هر دو حالت رو خواستم، روی این قسمت 3D and 2D کلیک میکنم. در این صورت هر دو پنجره رو من فعال کردم. یه زمانی هم هست شما نیاز دارید که کنترل این دوتا پنجره در اختیار خودتون باشه. در این صورت میام با این روی خط عمودی که روی این خطی که بین فضای دو بعدی و سه بعدی من قرار داره کلیک و درگ میکنم. میتونید فضای دو بعدیتون رو بزرگتر و یا کوچیکتر بکنید. این اختیارش دیگه دست خودتونه. برعکس هم میتونید فضای سه بعدی رو کوچیکتر و فضای دو بعدی رو بزرگتر کنید. سمت چپ نرم افزار ما یک منوی عمودی داریم که شامل لایبرری، هیستوری و مدولار که روی هر کدوم از اینا اگر که کلیک کنیم میتونید محتوای درونش رو ببینیم. تو پنل لایبرری زمانی که روش کلیک میکنم، همونطور که از اسمش معلومه، کتابخونه ای رو در اختیار شما قرار میده. این کتابخونه شامل یک سری المان ها هستش که با دبل کلیک کردن بر روشون میتونیم بهشون دسترسی داشته باشیم. المان گارمنت اینجا به ما یک سری طرح‌های آماده رو در اختیارمون قرار میده که یک لباس تیشرت برای خانم ها و یک تیشرت برای آقایان که با دبل کلیک کردن بر روی این میتونم وارد فضای سه بعدیم بکنم که الگوش هم در فضای دو بعدی کاملا مشخصه. المان بعدی آواتار هستش که نرم افزار گلوتریدی به ما کم میگه آواتار. وقتی که من روی آواتار کلیک میکنم، در قسمت پایین یک سری فولدرهایی دیده میشه که برای اینکه بتونم تمامی فولدرها رو کامل ببینم، در این قسمت میام گزینه لیست ویو رو فعال میکنم. خب الان این فولدرها به صورت لیستوار نمایش داده شدن که فولدرهای مربوط به مانکن زن، مرد و بچگونه هستن. برای اینکه به مانکن‌ها دسترسی داشته باشیم، روی یکی از این فولدرها دوبار کلیک میکنیم. همونطور که مشاهده میکنیم در قسمت پایین مدل های مانکن هم وجود دارن که برای وارد کردنشون تو فضای سه بعدی روشون دوبار کلیک میکنم. پس با دوبار کلیک کردم بر روی مانکن، این مانکن هم وارد فضای سه بعدی میشه و این مانکن علاوه بر اینکه وارد فضای سه بعدی میشه، توی فضای دو بعدی هم به صورت سایه وجود داره که ما بتونیم الگوهامون رو با همین تناسبات بیایم روی بدن مانکن طراحی کنیم. حالا اگر که بخوایم یک فولدر مربوط به مانکن مرد رو بیاریم، میایم از قسمت آیکون آواتار وارد فولدر میل میشیم و مانکن مرد رو انتخاب میکنیم و وارد فضای سه بعدیمون میکنیم. پس همونطور که مشاهده میکنید با دوبار کلیک کردن روی مانکن های مد نظر، مانکن وارد فضای سه بعدی و دو بعدی میشه. حالا اگر که خواستم یک مانکن بچگونه رو وارد کنم، میام از آیکون آواتار روی فولدر کید کلیک میکنم و در این قسمت هم مانکن های بچگونه دختر و پسر هم وجود داره که میتونم از این قسمت استفاده کنم. حالا در قسمت فولدرهای مانکن یک سری فولدرهای دیگه هم وجود داره، مثل هیر، پوز، شوز، سایز، که من اگه بیام روی فولدر هیر کلیک کنم، یک سری مدل موهای مختلفی برای من باز میشه که میتونید توی پروژه هاتون ازش استفاده کنید. همینطور در فولدر مربوط به شوز میتونید انواع کفش ها رو مشاهده کنید که با توجه به اون طرح لباستون میتونید ازشون استفاده کنید که دوباره با دوبار کلیک کردن میتونید کفش مانکن رو عوض کنید. و همینطور فولدر مربوط به سایز رو داریم که میتونید سایز مانکن رو به وسیله آیکون هایی که در اختیارمون هستش اینجا بیایم تغییر بدیم.
در پنل لایبرری یک آیکون دیگه داریم به اسم هنگر که وقتی روش کلیک میکنم جا لباسی یا چوب لباسی هایی رو به من نشون میده. توی این قسمت هنگر یک سری چوب لباسی داریم که میتونیم مدلی رو که طراحی کردیم رو روی اون اجرا کنیم. به جای اینکه از مانکن استفاده کنیم و لباسمون رو روی مانکن انسانی نمایش بدیم، میتونیم از این چوب لباسی ها استفاده کنیم. مثلا الان ما میتونیم به جای استفاده از مانکن با 2 بار کلیک کردن روی این چوب لباسی طرحمون رو روش نشون بدیم. المان بعدی فبریک هستش که روش کلیک کنم یک سری پارچه های آماده به من نشون میده که میتونم جنس لباس هام رو از اینجا عوض کنم. مثلا زمانی که شما یک تیشرت رو روی فضای 2 بعدی طرحش رو میزنید و اجرا میکنید، جنس این تیشرت رو یک بار میتونید از داخل این قسمت بذارین روی قسمت مثلا پلی استر. جنس های مختلفی میتونید به این تیشرت بدین، اما این تیشرت میاد با پارچه های مختلف فرم های مختلفی به خودش میگیره. جنس مثلا پشمی یا بافتنی در اون تیشرت یک فرم به خودش میگیره و جنس پلی استر اون تیشرت یک فرم دیگه به خودش میگیره. پس جنس پارچه خیلی مهمه تا به درستی اون لباسی که طراحی کردین رو توی تن مانکن ببینید. ما میتونیم خودمون جنس‌های مختلف رو هم بسازیم که در آینده یاد میگیریم که چطوری میتونیم این کار رو انجام بدیم. اما اینها یک سری سمپل های آماده هستن که این نرم افزار در اختیارمون میذاره و بتونیم ازشون استفاده کنیم.